درود بر شما، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها این جلسه رسیدیم به قسمت هفتم از فصل ششم. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون کدینگ حسابداری شرکت‌های تولیدیه. مثل چند تا قسمت گذشته که کدینگ شرکت‌های خدماتی و بازرگانی رو با هم دیگه بررسی کردیم و من خیلی کامل اومدم کدینگ رو براتون باز کردم، دونه دونه حساب‌های گروه، حساب‌های کل و حساب‌های معینش رو براتون توضیح دادم. این جلسه هم که قراره دقیقاً همین کارو کنیم و یک نمونه کدینگ حسابداری شرکت‌های تولیدی رو من براتون داخل محیط نرم افزار سپیدار باز میکنم و قسمت‌های مختلفش رو بهتون توضیح میدم. مثل جلسات گذشته که کدینگ خدماتی و بازرگانی رو گفتیم، یه بخشی از محتوای آموزشی این قسمت شبیه به کدینگ‌های قبلیه، چون خب کدینگ شرکت‌های خدماتی، پیمانکاری، بازرگانی، تولیدی همه چیش با هم متفاوت نیست و یه جاهایی تشابهایی دارن که من روی هر ویدیو این تشابهات هم کامل توضیح دادم. حالا شما میتونید انتخاب کنید که اینا رو برای تکرار شدن موضوع آموزشی یک بار دیگه تماشا کنید، میتونید اسکیپ کنید، فقط جاهایی که تفاوت دارن رو تماشا بکنید و به این شکل ویدیوی خودتون رو پیش ببرید. خب من قبل از اینکه برم سراغ موضوع کدینگ شرکت‌های تولیدی، یه آموزش پیشرفته حسابداری تولیدی یا حسابداری صنعتی که قراره به حساب تیوب اضافه بشه رو میخوام بهتون معرفی کنم. مثل قسمت‌های گذشته که این کار رو انجام دادم، این قسمت هم همین آموزش رو داریم. ما اگه بریم داخل گوگل تایپ بکنیم به فارسی حساب تیوب و گزینه سرچ رو بزنیم، گوگل شما رو به وبسایت حساب تیوب هدایت میکنه. روی وبسایت که کلیک بکنیم محیط وبسایت برای ما باز میشه. من اگه برم تو بخش دوره‌های آموزشی، اینجا دو تا بخش داریم، دوره‌های مقدماتی و دوره‌های پیشرفته. دوره مقدماتی حسابداری که همین دوره‌ای هست که دارین تماشا می‌کنین. یه بخشی هم داریم دوره‌های پیشرفته، زیر مجموعه‌اش آموزش حسابداری پیشرفته داریم که روش اگه برید اینجا آموزش‌های مختلف داریم. من تو جلسات قبلی آموزش خدماتی و بازرگانی رو معرفی کردم. این جلسه قراره که تولیدی رو معرفی کنم بهتون. ببینید ما در حسابداری بسته به نوع و ماهیت اون شرکتی که درش فعالیت میکنیم ممکنه رویه حسابداریمون با شرکت‌های دیگه متفاوت باشه. این تقسیم بندی حالا میتونه با توجه به نوع فعالیت شرکت‌ها هم صورت بگیره. برای همین ما بر اساس نوع فعالیت شرکت‌ها اومدیم دوره‌های مختلفی رو برای شما طراحی کردیم. یه بخشی از این دوره‌ها بستگی به نوع فعالیت داره، مثل خدماتی، بازرگانی، تولیدی، پیمانکاری و بازرگانی خارجی. یه بخشی هم ثابته، مثل حقوق دستمزد و دارایی ثابت که تو همه مجموعه‌ها هست، ولی چون فرقی نداره چه خدماتی، چه تولیدی، چه بازرگانی، چه پیمانکاری، حسابدار یه مجموعه بشید با این بخشا سر و کار خواهید داشت. در دوره آموزش حسابداری تولیدی یک شرکت تولیدی رو ما رویدادهاش رو طراحی کردیم، 0 تا 100 رویداداش، از افتتاح و تأسیس شرکت، سند افتتاحی، عملیات‌های مربوط به طی دوره، حالا چه عملیات‌های خزانه، انبار، فروش، خرید، حسابداری، هزینه، تولید، فرمول‌های تولید و مسائل دیگر رو کامل اینجا براتون طراحی کردیم و در قالب یک دوره آموزش حسابداری تولیدی به شما ارائه کردیم. در این دوره شرکت تولیدی شروع به کار میکنه، طی دوره سند میزنه، در نهایت پایان سال هم عملیات پایان سال و بستن حساب‌ها و در واقع تهیه یه سری گزارشات قانونی و صورت‌های مالی درش اتفاق میفته. حالا الان که دارین این سفر رو میبینید فعلا زده خرید به زودی، چون این دوره مثل بقیه دوره‌های پیشرفته در حال ساخته، ولی شما زمانی که این ویدیو رو دارید تماشا میکنید ممکنه همه اینا تولید شده باشه، چون این ویدیویی که من الان دارم ضبط میکنم اوایل کار حساب تیوبه، ولی شما شاید سال 1403 مثلا این دوره رو دارید تماشا میکنید و اون موقع اگه بیاید اینجا سر بزنید نه تنها اینا آماده شده بلکه کلی دوره آموزشی دیگه هم آماده شده و از اونها میتونین استفاده بکنید. خب بریم سراغ موضوع این جلسمون. من دوباره وارد اسلایدم میشم. من در جلسه گذشته براتون یه همچین ساختاری رو به صورت گرافیکی کشیدم، توضیحش دادم که یه شرکت تولیدی میتونه چه واحدها و چه بخشایی داشته باشه، رویدادهایی که معمولا در این شرکت تولیدی اتفاق میافتن چه رویدادهایی هستن، ولی خب این رویدادها که من جلسه گذشته توضیح دادم محدود به همون تعداد کم نمیشن.
ما برای اینکه بتونیم ساختار و عملیات مالی یه شرکت تولیدی رو در یک سیستم مالی پیاده سازی کنیم نیاز به یک کدینگ جامع و کاملتری داریم. رویدادها بسیار متنوع هستن، همونطور که در شرکت‌های خدماتی، در شرکت‌های بازرگانی ما کلی رویداد داشتیم و بر اساس همونا می آمدیم اسنادمون رو ثبت می‌کردیم. در شرکت تولیدی این رویداد بیشتر هم میشه، چون یه شرکت تولیدی هم تو دلش فعالیت بازرگانی داره، هم میتونه فعالیت خدماتی داشته باشه، به علاوه بازرگانی خدماتی فعالیت تولید خودش هم داره. حالا اون تولید خودش هم باز میتونه یک فرایند بسیار پیچیده با مراحل بسیار زیاد باشه، میتونه تولید یه محصول ساده تری باشه که مراحلی کمتری داره و پیاده سازیش تو حسابداری، محاسباتش تو حسابداری آسون تره. خب بریم سراغ کدینگ، نمونه کدینگ تولیدی که من در نرم افزار سپیدار برای شما آماده کردم. این محیط نرم افزار سپیداره، با هیچ کجای این نرم افزار کاری نداریم. دلیل این که من نرم افزار سپیدار رو انتخاب کردم این بود که نرم افزار سپیدار هم نرم افزار تقریبا مطرحیه، یعنی شما به عنوان حسابدار اگه بخواید جایی مشغول بشید، خب آگهی‌های استخدام حسابداری زیاده که توش نرم افزار سپیدار رو زده، حتما حسابدار باید مسلط بشه. و بحث بعدی هم اینه که نرم افزاری که رابط کاربری تقریبا ساده ای داره و یه جورایی مناسب کار الان ما هستش. همه نرم افزارها از جمله سپیدار یه بخش حسابداری دارن. داخل بخش حسابداری یه بخش کدینگ حسابداری دارن که تو سپیدار اسمش درختواره حساب‌ها. من که روش کلیک بکنم درختواره حساب‌ها یا کدینگ حسابداری که من آماده کردم براتون برای شرکت‌های تولیدی رو اینجا میتونین مشاهده کنین. در نگاه اول کدینگ حسابداری که داریم میبینیم داره به ما گروه حساب ها رو نشون میده. گروه حساب بالاترین سطح حساب کدینگ حسابداری، یعنی اولین سطح ما، اولین طبقه بندی ما از کدینگ حسابداری از گروه حساب شروع میشه. یه لایه که بیایم پایین‌تر زیر مجموعه گروه حساب میشه حساب های کل مربوط به اون گروه حساب خاص. و یک لایه دیگه بیایم پایین‌تر حساب معین رو داریم که باز یه لایه پایین‌تر میشه و از معین پایین‌تر هم داریم میشه حساب‌های تفصیلی که در نرم افزار سپیدار حساب تفصیلی رو نشون نمیده اینجا، ولی یه لایه پایین‌تر از این هم داره. به دلیل اینکه حساب تفصیلی تو سپیدار شناورن، خب قابلیت نمایشش اینجا وجود نداره، چون قابلیت شناور بودن یعنی که یه تفصیلی محدود به یه حساب خاص نیست و میتونه با حساب‌های متعددی گردش بگیره، پس نمیتونه زیر مجموعه یه حساب اینجا به شما نشون داده بشه. من تا اینجا 4 تا سطح بهتون گفتم: گروه حساب، حساب کل، حساب معین و حساب تفصیلی که حالا اینجا نمیتونیم ببینیمش. بچه‌ها بعضی نرم افزارها تا 5 تا سطح یا 6 تا سطح هم دارن. 3 تا سطح اول ما که گروه حساب، حساب کل و حساب معین سطح‌های ثابتیه، یعنی تو همه نرم افزارها یکسانه. و سطح بعدی که میشه تفصیلی، میتونه تفصیلی سطح 1 باشه، تفصیلی سطح 2 و تفصیلی سطح 3 که این بسته به ماهیت اون کسب و کار، نیاز اون کسب و کار متفاوته. نکته که وجود داره کدینگ حسابداری هدف از وجود و تشکیلش ایجاد گزارشات و گزارشدهی به استفاده کننده هاست. دلیل این که ما اومدیم حسابا رو طبقه بندی کردیم، مرتب کردیم و یه چیزی به اسم کدینگ در آوردیم از خودمون این بود که بعداً اگه خواستیم گزارشگیری از بخش‌های مختلف داشته باشیم بتونیم. مثلا ما یه موقع است لازم داریم از تمام حسابای بانکیمون گزارش بگیریم، پس میایم حساب معینمون رو فیلتر میکنیم و گزارش میگیریم، میگه موجودی بانکمون رو بده. یه موقع است نه، از یه حساب خاص میخوایم گزارش بگیریم، یه لایه ریستر میشیم تفصیلی رو میگیریم. یه موقع است نه، میخوایم کل داراییامون ببینیم چقدره. حالا بسته به اینکه جاری رو میخوایم یا غیر جاری، میریم مثلا رو جاری و میبینیم موجودیش چقدره. دلیل دسته‌بندی حساب‌ها به این شکل بحث گزارش‌دهی بوده بیشتر و مرتب کردن، ایجاد یک شابلون برای ثبت رویدادها. خب شما وقتی یک کدینگ مرتب داشته باشین با عنوان حسابدار کار خودتون هم راحت‌تره. تو ثبت و تجزیه و تحلیل خیلی کارتون راحت‌تره. راحت‌تر میتونین حساب معین ایجاد بکنین، راحت‌تر میتونین سند حسابداری ثبت بکنین. کلی مزایا داره کدینگ حسابداری که ما حتما باید توی سیستم‌های مالیمون داشته باشیمش. اما وقتی صحبت از کدینگ حسابداری می‌کنیم، کدینگ به معنای کدبندیه. ما حساب هامون هر کدومشون یه عنوان دارن. مثلا گروه حسابمون اسمش دارایی جاریه، زیر مجموعش حساب کلمون اسمش موجودی نقد و بانکه
زیر مجموعهش باز اینجا مثلا صندوق ریالی داریم، اینا اسم دارن، ولی به جزء اسم ببینید اینا هر کدوم یه کدی هم کنار خودشون دارن. مثلا دارایی‌های جاری کد 11 رو به خودش اختصاص داده. اگه بیایم زیر مجموعه دارایی جاری حساب کلش رو ببینیم، کل‌هایی که زیر مجموعه 11 هستن هر کدومشون با همین 11 هم شروع شدن و دو رقم بعدیشون کد انحصاری خودشونه، 11 10 11 11 11 12 و به این شکل حسابای کل طبقه‌بندی شده. مثلا بیام تو گروه حساب بعدی هم همینه، این گروه حساب با 12 شروع شده، حساب کلی زیر مجموعه‌اش هم با 12 شروع شدن. حالا اگه بریم توی معیناش، دوباره دو رقم بعدی میشه کد معین که 11 گروه حساب رو گرفته، 10 حساب کل رو گرفته و 01 خودش رو گرفته. 02 هم ببینید اینجا به ترتیب دوره اومده بالا. بعضی نرم افزارا کدینگشون تک رقمیه، یعنی مثلا گروه حسابشون یه رقمه، حساب کلشون یه رقمه، حساب معینشون هم یه رقمه. بعضیا مثل سپیدار دو رقمیه، بعضیا میشه انتخاب کرد که دو رقمی باشه، یه رقمی باشه، ولی بهتره شما دو رقمیه رو استفاده کنید، چون توی این حساب معینا مثلا ببینید الان توی حساب معین من که اومدم، اگر این حساب معینا تک رقمی بود 10 تا نمیتونستیم بسازیم، ماکسیموم تا 9 تا قابلیت ساختن داشت زیر مجموعه یه حساب کل و اینجا به یه محدودیتی میخوریم. ولی من تا حالا ندیدم شرکتی بیاد دو رقمی استفاده بکنه و تو ساخت حساب ها در کدینگ حسابداری خودش به محدودیت بخوره. خب این شد تعریف کدینگ حسابداریمون. حالا هر کدوم از این حساب ها بسته به اینکه معین باشن، کل باشن، گروه حساب باشن، یه سری ویژگی‌های دیگه هم دارن. مثلا گروه حساب‌های ما به 2 دسته، به 3 دسته میتونیم بگیم تقسیم بندی میشن. گروه حساب‌هایی که این بالا داریم دارایی‌های جاری و غیر جاری، بدهی‌های جاری و غیر جاری و حقوق مالکان یا حقوق صاحبان سهام میشن گروه حساب‌های ترازنامه‌ای، تو صورت مالی ترازنامه میان. بخش پایین گروه حساب فروش، بهای تمام شده، هزینه‌های عملیاتی، سایر هزینه و درآمدهای غیر عملیاتی میشن گروه حساب‌های سود و زیانی، تو صورت مالی سود و زیان میان. یه گروه حساب هم داریم به اسم انتظامی که تو صورت‌های مالی گزارش نمیشه، دلیلش حالا بهتون میگم تو همین جلسه، آخر جلسه بهتون میگم. و زیر مجموعهش اگه بیایم باز حساب کل هامون رو داریم. ببینید حساب کل رو وقتی میرم روش، ویژگی بدهکار یا بستانکار بودن براش فعال میشه، یا حساب معین رو که میرم روش ویژگی بدهکار یا بستانکار بودن براش فعال میشه که این بدهکار یا بستانکار بودن رو تو قسمت‌های قبلی فکر می‌کنم تو فصل 3 یا 4 بود براتون کامل توضیح دادم. اگه ندیدید برگردید، رایگان هم هست، برگردید به فصل 3 یا فصل 4 دوره مقدماتی حسابداری حساب تو یوب، میتونید کامل تماشا بکنید که مفهوم بدهکار بستانکار چیه، مفهوم موقت و دائم چیه. دیگه چون توضیح دادم توی این بخش نمیام مجدد توضیحات خودم رو تکرار بکنم. و در واقع من الان توضیحات خودم رو از اولین گروه حساب که دارایی‌های جاری هست شروع میکنم. دارایی‌های جاری میشن دارایی‌های یه مجموعه که قابلیت نقد شوندگیشون زیر 1 ساله. دارایی‌های غیر جاری همون دارایی‌هان ولی با قابلیت نقد شوندگی که بالای 1 سال پیش بینی میشه. بدهی‌های جاری و غیر جاری هم میشن بدهی‌هایی که زیر 1 سال، غیر جاری بالای 1 سال بعد وصول بشن توسط شرکت به طلبکارا پرداخت بشن. حقوق مالکانه یا حقوق صاحبان سهام جاییه که ما سرمایه سهامدارامون رو مشخص میکنیم، سود انباشته، سود جاری، اندوخته‌های قانونیمون رو میایم در این بخش شناسایی میکنیم. فروش و درآمدها که میشه آیتم بعدی، جاییه که ما فروش هامون، برگشت فروش هامون، تخفیفات فروشمون رو شناسایی میکنیم. در نهایت اینا میاد توی صورت سود و زیان استفاده میشه. بهای تمام شده کالای فروش رفته. خب زمانیه که ما کالا رو میفروشیم، بحث نگهداری موجودی انبارمون هم رو حالت دائمیه و حساب بهای تمام شده داریم. حالا بهتون تو حسابداری انبار اینو کامل توضیح میدم چیه و از این گروه حساب میایم استفاده میکنیم. هزینه‌های عملیاتی، هر مجموعه‌ای با توجه به ماهیت و فعالیتی که داره طبیعتاً برای ادامه فعالیت خودش باید یه سری هزینه‌ها رو بکنه. هزینه حقوق دستمزد، کارکنان، هزینه‌های عملیاتی دیگه‌ای که ممکنه داشته باشه همش توی این بخش ثبت میشه، در نهایت تو صورت سود و زیان استفاده میشه. سایر هزینه‌ها و درآمدهای غیر عملیاتی هم برای مجموعه‌هایی که به جز فعالیت عملیاتی خودشون درآمدهای دیگه هم دارن، سرمایه‌گذاری میکنن جای مختلف و درآمدهای مختلفی کسب میکنن، یا ممکنه بر اثر همون سرمایه‌گذاری‌ها به جای اینکه درآمدی کسب کنن هزینه‌هایی رو متحمل بشن و این هزینه‌ها توی این بخش ثبت میشه.
حسابای انتظامی هم جاییه که ما اسناد تضمینیمون رو معمولا ثبت می‌کنیم. ببینید هر مجموعه‌ای بسته به ماهیت و فعالیتی که داره ممکنه بر اساس نیازهای مختلف اسناد تضمینی رو رد و بدل کنه. مثلا یه کارمندی رو استخدام کنه، ازش سفته تضمینی بگیره، یه وامی بخواد از بانک دریافت بکنه، سند ساختمون شرکتش رو در گروه بانک بذاره، ممکنه در مناقصه شرکت بکنه و اسناد تضمینی بذاره بابت شرکت در مناقصه، کارهای مختلفی که حالا صورت میگیره و در حسابهای انتظامی ثبت میشه. اسناد تضمینی چون رویداد مالی محسوب نمیشن، یعنی رویداد مالی اتفاق نیفته و ریالی جابجا نشده، در صورتهای مالی لحاظ نمیشن، ولی ارزش ریالی دارن و همون ارزش ریالیشون رو ما در سیستم حسابداری ثبت میکنیم در قالب حسابهای انتظامی، در زیر مجموعه گروه حسابهای انتظامی و در نهایت توی یادداشت‌های توضیحی اینا رو گزارش میدیم و ازشون استفاده میکنیم. خب من اولین گروه حساب که دارایی‌های جاریه رو اگه باز بکنم، زیر مجموعه‌اش حسابای کلمون میاد. دونه دونه باز حسابای کل رو براتون باید توضیح بدم. موجودی نقد و بانک جاییه که ما موجودی‌های نقدمون، بانکمون، صندوقمون رو نگهداری می‌کنیم. سپرده‌های کوتاه مدت میشه سرمایه‌گذاریامون. حسابای حساب‌ها و اسناد دریافتنی تجاری و سایر حساب‌ها و اسناد دریافتنی تجاری، این میشه طلبای ما در راستای فعالیت عملیاتی، این میشه طلبای ما که در راستای فعالیت عملیاتی نیستن. حالا یا میتونیم بنویسیم سایر حسابا و اسناد دریافتنی، یا میتونیم بنویسیم حسابا و اسناد دریافتنی غیر تجاری. سرمایه‌گذاری های کوتاه مدت میشن خب هر نوع سرمایه‌گذاری که تو بانک و بورس و شرکت های دیگه ممکن اتفاق بیفته و قرارداد ما زیر 1 سال هستش. حساب موجودی انبارها حساب کلیه که خب هر شرکت تولیدی با توجه به کالایی که داره تولید میکنه میتونه 1 انبار، 2 انبار، 10 تا انبار داشته باشه و موجودی تمام این انبارها رو میتونیم به صورت تجمیعی در حساب کل موجودی انبارها داشته باشیم و اینجا نگهداری کنیم. شرکت‌های بازرگانی و تولیدی و بعضا شرکت‌های پیمانکاری انبار میتونن، یعنی دارن، و شرکت‌های خدماتی چون کالای فیزیکی ندارن دارای انبار نیستن. یه حساب دیگه داریم به اسم کار در جریان ساخت که مخصوص شرکت‌های تولیدی، زمانیه که کالا بخواد بره توی خط تولید، اونجا عملیاتی روش انجام بشه و محصول نهایی ما تولید بشه، زمانی که رفته تو خط تولید و هنوز تولید نشده تو حساب کار در جریان نگهداری میشه. سفارشات و اقلام در راه هم مربوط میشه به شرکت‌هایی که واردات دارن. خب شرکت بازرگانی یا تولیدی هر جفتشون میتونن واردات داشته باشن. تولیدی واردات انجام میده، مواد خام خریداری میکنه، بعد مواد خام میبره به انباراش و اونجا تولید محصولش انجام میده، بازرگانی هم وارد میکنه و میفروشه. در هر دو حالت ما میتونیم سفارشات و اقلام در راهو داشته باشیم. پیش پرداخت هم میشه حساب‌هایی که میشه مبالغی که ما پرداخت کردیم به شخصی، به شرکتی و در ازاش کالا یا خدمات خودمون رو دریافت نکردیم یا پیش از موعد و قطعی شدن بدهی پرداختی رو انجام دادیم، فعلا تو حساب پیش پرداخت نگهداری کردیم تا اون بدهی قطعی ما شناسایی بشه، بعداً بدهی رو بزنیم و از حساب پیش پرداخت کسر بکنیم. خب حالا من میرم اولین حساب کل رو باز میکنم. در اولین حساب کل موجودی نقد و بانک، صندوق ریالی، صندوق ارزی، جاییه که ما موجودی های صندوقامون رو چه ریالی باشن چه ارزی باشن نگه می‌داریم. منظور از ارزی واحد پولیه به غیر از ریال، دلار، یورو، یوان، درهم و هر نوع واحد پولی دیگه که اون شرکت داره کار میکنه باهاش معامله انجام میده میتونه در سیستم ثبت بشه. تنخواه گردان ریالی و ارزی هم هر شخص تنخواه گردانی که داریم موجودی بهش میدیم، تنخواهش رو شارژ میکنیم، در این حساب نگهش میداریم، حالا چه دلاری چه ارزی چه ریالی. موجودی بانک ریالی و ارزی، خب ببینید اینجا اومده بانک ها رو آورده، ممکنه یه مجموعه یه دونه بانک داشته باشه، ممکنه چند تا بانک داشته باشه، ممکنه بانک ریالی یا غیر ریالی یعنی ارزی داشته باشه، هر کدوم رو موجودیشو جداگونه میتونیم داشته باشیم. بچه‌ها ببینید مثلا اگه 10 تا بانک داره نمیایم براش 10 تا معین بسازیم، میایم این معینه رو که ساختیم 10 تا تفصیلی بانک میسازیم، تو سطح ریستر میایم مشخصش میکنیم و هر تفصیلی رو میایم به معین ارتباط میدیم. حالا توی حسابداری خزانه فصلهای بعدی که رسیدیم به حسابداری خزانه یا حسابداری دریافت و پرداخت کامل متوجه میشین چجوریه. فعلا در حد کلیت کار تو ذهنتون داشته باشین. اگه کارتخوان داشته باشین
مشتری که کارت میکشه همون لحظه به حساب بانکی واریز نمیشه تا اون لحظه‌ای که مشتری کارت رو کشیده و موجودی کارتخوان ریخته میشه به بانک، موجودی ها اینجا نگهداری میشه و معمولا مثلا از 2 ساعت تا 24 ساعت طول میکشه و تو این 2 ساعت و 24 ساعت پولی که هنوز نیومده به حساب در این حساب نگهداری میشه. بعد که وارد حساب شد این حساب به حساب بانک بسته میشه. وجوه بین راهی هم یعنی وجوه انتقالی که برای ما انتقال داده شده از هر راهی، ساتنا، پایدار، شبا، و ممکنه این وجوه انتقالی یکم طول بکشه تا تو حساب ما بیاد بشینه. اگر مبلغ قابل توجهی باشه، اگه قرار باشه چیزی رو تسویه بکنیم، از وجوه بین راهی میایم استفاده میکنیم. موجودی واریزنامه‌های ارزی هم مربوط میشه به فعالیت حسابداری بازرگانی. تو دوره پیشرفته حسابداری بازرگانی کامل بهتون توضیح میدم چیه. خب حساب موجودی نقد و بانک حساب کلش تموم شد. سپرده های کوتاه مدت میشه سرمایه‌گذاری کوتاه مدتی که ما میتونیم داشته باشیم یا البته سپرده های کوتاه مدت اینجا سپرده های گمرکی و ضمانتنامه های بانکی و شرکت در مناقصه و سپرده بیمه و اینا رو آورده که خب ما هر کدوم از این فعالیت‌ها رو بخوایم داشته باشیم، چه پیمانکاری باشیم در مناقصه شرکت بکنیم، چه ضمانتنامه بانکی بخوایم دریافت بکنیم، چه وارداتی بخوایم انجام بدیم و چه حسن انجام کاری بابت قراردادمون بخوایم شناسایی بکنیم، میایم تو این سپرده ها اینا رو شناسایی میکنیم. اینا هر کدوم باز داستان‌های خودش رو داره. یه بخشش مربوط به حسابداری پیمانکاری، یه بخشش هم حسابداری بازرگانی خارجی که بهتون توضیحشو میدم. بخش بعدی میشه حساب‌ها و اسناد دریافتنی تجاری، همون طلبای ما که بازش بکنم. باز اینجا حسابای دریافتنی تجاری داره، مستقیم طلبمونه. اینجا چک‌های دریافتی نزد صندوق داره، جایی که ما کالا یا خدماتمون رو فروختیم به ازاش چک دریافت کردیم از مشتری، چک مدت‌دار بوده و چک زیر 1 سال بوده چون دارایی جاریه، میایم اینجا شناساییش میکنیم. حالا اگه همین چک رو ببریم بانک واگذار کنیم میشه چک‌های در جریان وصول. اگه همین چکی که در جریان وصول بود برگشت بخوره میشه اسناد واخواز شده. ذخیره مطالبات مشکوک الوصول هم جاییه که ما به آخر سال رسیدیم، اصلاحات و تعدیلات خودمون داریم انجام میدیم، میرسیم به آیتمی به اسم ذخیره مطالبات مشکوک الوصول. اونجا میگیم مثلا مجموع طلبای ما از طلبکارامون بوده 100 میلیون تومان، 15% اینا بر اساس ماهیت طرف حسابی که حالا داره، اتفاقاتی که ممکنه بیفته، پیگیری هایی که ما انجام دادیم، پیش بینی میشه که سوخت میشه. فعلا تا زمانی که قطعی نشده میبریمش تو حساب ذخیره، به عنوان هزینه شناساییش میکنیم تا زمانی که موعد پرداخت مالیاتمون شد مالیات اون موارد رو نخواهیم پرداخت بکنیم و اگر اون طرف حساب برگشت و پول داد، این حسابو میبندیم و دوباره سود و زیانمون رو میبریم بالا. اگه نه به هیچ عنوان دیگه نتونستیم پولمون رو بگیریم، به عنوان هزینه شناسایی میشه و سوخت شده تلقی میشه. حالا اینا رو هم توی همون دوره‌های پیشرفته اگر بهش رسیدین توی عملیات پایان سال حتما بهتون بحث ذخایر و بحث اصلاحات و تعدیلات و اینا رو میگم که چجوریه. بریم سراغ حساب کل بعدی. حساب کل بعدی اون میشه سایر حساب و اسناد دریافتنی، یعنی طلب‌هایی که در راستای فعالیت عملیاتی نیستن. زیر مجموعش میشه مساعده حقوق. کارمندی وسط ما پولی رو از ما دریافت بکنه زودتر از موعد پرداخت حقوقش، خب به ما بدهکار میشه. وام اگر دریافت بکنه به ما بدهکار میشه. یه شریکی، یه سهامداری بیاد پولی رو از شرکت برداشت بکنه و بعداً بخواد اینو برگردونه به شرکت بدهکار میشه. و سایر حساب دریافتنی هم مواردی که جزء موارد بالا نیستن، غیر عملیاتی هم هستن، میاریمشون تو سایر حساب‌های دریافتنی، سایر طلب‌هایی که میتونیم شناسایی کنیم. کسر صندوق مثلا میتونه یه طلب باشه. صندوقدار ما نتونسته صندوق رو به اون شکلی که باید نگهداری کنه و ما شمارش کردیم دیدیم که صندوق کسری داره. این کسر صندوق رو میتونیم به حساب بدهی صندوقدار شناسایی کنیم یا با تصمیم مدیریت بیایم مثلا به حساب هزینه شناسایی کنیم، بسته به اینی که چه اتفاقی بیفته. اگه به حساب صندوقدار میاد اینجا و از حساب صندوقدار کسر میشه. ودیعه اجاره، ما خب یه جایی اجاره کردیم، پیش پول دادیم، اون پیش پوله بعدن قراره به ما برگرده و اون موجره پیش پوله رو به ما برمیگردونه و به عنوان طلب شناسایی میشه، طلبی که در راستای فعالیت عملیاتی نیست. خسارات قابل دریافت بیمه، اتفاقی افتاده، بیمه اومده بررسی کرده و خسارتی و قراری که پرداخت بکنه تو خسارات قابل دریافت بیمه، این طلب رو میایم شناسایی میکنیم.
سرمایه‌گذاری‌های کوتاه مدت یه حساب داره، کلاً سپرده‌های کوتاه مدت نزد بانک که اینم میشه همون مثل سرمایه‌گذاری خودمون دیگه. ممکنه ما یه حساب بانکی باز کنیم 6 ماهه، یه ساله بیایم پولی رو بذاریم تو بانک، ماهانه یه سودی رو دریافت بکنیم. این همونه دقیقاً. شرکت‌ها هم میتونن این کار انجام بدن. حساب موجودی انبارا، ببینید یه شرکت تولیدی بسته به نوع فعالیت و ماهیت و محصولاتی که داره ممکنه انبارهای متعددی داشته باشه. به ازای هر انبار میاد حساب معین میسازه و اینجا برای خودش موجودی انبارها رو گردش میده. دقت کنید ما تو حسابداری انبار اگه روش نگهداری موجودی کالامون دائمی باشه حساب موجودی انبار داریم، اگه ادواری باشه حساب خرید داریم. کلا این بحث موجودی انبارا دیگه جمع میشه میره تو حساب خرید میشه. الان دیگه توی حسابداری شرکت ها همه روش ها دائمیه، روش ادواری معمولا استفاده نمیکنن، مخصوصا شرکت های تولیدی که اصلا به نظر من امکان نداره همچین کاریو بخوان انجام بدن. چون توی شرکت‌های تولیدی ما رویدادهای مختلفی داریم، به جز خرید و فروش رویداد مصرف کالا داریم، تولید کالا داریم، ارزش گذاری کالاها داریم، بهای تمام شده کالای تولید شده داریم. اینا همه خب نیازمند روش دائمیه و در حسابداری تولیدی دیگه اصلا بحث ادواری وسط نمیاد. اما در مورد حسابداری ادواری و دائمی تفاوت‌هاشون و اینکه چجوری اصلا استفاده میشن توی آموزش مقدماتی همین دوره‌ای که دارید میبینید 2-3 فصل دیگه به حسابداری انبار میرسیم و کامل آموزشش رو بهتون میدم. و کل کار در جریان ساخت، جایی که خب شرکت‌های تولیدی وقتی کالایی رو میفرستن به خط تولید یه مدتی ممکنه طول بکشه اون کالا از حالت مواد اولیه خارج بشه به محصول نهایی تبدیل بشه، ممکنه چند روزی تو خط تولید باشه. این چند روزی که رفته تو خط تولید ما نمیتونیم از حساب‌ها کاملا خارجش کنیم که ترازمون به هم میریزه. از اونجایی که حسابداری دو طرفه است باید همیشه توی حساب اینا رو منظور بکنیم. پس میبریمش تو کار در جریان ساخت، به معنی اینکه این کالای رفته تو خط تولید و در پروسه تولیده. بعدن که از پروسه تولید در اومد دوباره کار در جریان خارجش میکنیم میبریمش به انبار محصول میشونیم. این حساب هم که تعریفش رو بهتون گفتم، زیر مجموعهش هم میشه این حساب هایی که ما هزینه هایی که پرداخت میکنیم. یه شرکت تولیدی ممکنه مواد اولیه‌اش رو بخواد از خارج از کشور تامین کنه، یه سفارشی میذاره و اون سفارشه پرداخت میشه از طریق حالا یه کانال پرداختی، صرافی باشه، بانک ارزی باشه، هر جور که شده شرکت پرداختش رو به شرکت خارجی انجام میده. شرکت خارجی کالا رو ارسال میکنه. این کالا از زمانی که ارسال میشه به دست ما برسه هزینه ارسال اون ور داره، هزینه ارسال این ور داره، گمرک داره، ترخیص داره، بیمه داره، پارکینگ داره، تست داره، مواد خوراکی باشه آزمایشگاه داره و کلی هزینه‌های دیگه، مجوز داره و چیزهای دیگه که حالا بسته به ماهیت هر کالا میتونه متفاوت باشه. اینا میشن هزینه‌هایی که یک کالا از زمان سفارش تا زمانی که به درب انبار ما برسه به وجود میاد و این هزینه‌ها باید روی بهای تمام شده کالای خریداری شده سرشکن بشه. هزینه‌هایی نیست که به عنوان هزینه عملیاتی شناسایی بشه، هزینه‌هایی که قبل از ورود کالا به انبار ما. کلا تو حسابداری انبار اگه یک کالا رو بخریم از تامین کنندمون 1000 تومان، 200 تومان هم هزینه حمل بدیم، نمیام 200 تومان رو توی هزینه هامون بزنیم، 1000 تومان رو توی فاکتور خریدمون بزنیم، 1200 تومان رو میایم به عنوان هزینه ثبت میکنیم. البته فاکتورمون رو درست میزنیم و همون 1000 تومان میزنیم، ولی هزینه حملش رو در نهایت سرشکن میکنیم روی بهای تمام شدهش که موجودی درستی به ما بده. حالا تو حسابداری انبار بهش میرسیم، فعلا زیاد بهش فکر نکنید. پیش پرداخته هم میشد پولایی که ما دادیم یا در بدهیمون قطعی نشده یا خدمات و کالا رو دریافت نکردیم. پیش پرداخت خرید موجودی ها، مثلا ما پولی رو دادیم هنوز کالایی نخریدیم. پیش پرداخت خرید دارایی، پول دادیم دارایی دریافت نکردیم. پول دادیم هزینه یا اون خدمات برامون انجام نشده، اینا هم باز هر کدوم بیمه برامون انجام نشده. پیش پرداخت مالیات یعنی ما یه پولی رو به سازمان عمومی مالیاتی پرداخت کردیم، هنوز موعد رسیدگی و قطعی شدن مالیات نرسیده و اون رقم دقیقه شناسایی نشده، ولی چون یه پرداختی صورت گرفته خب اینو تو حساب پیش پرداخت میبریم تا زمانی که رسیدگی انجام بشه و اون قطعی شدن اتفاق بیفته و از حساب پیش پرداخت خارجش کنیم. پیش پرداخت اجاره و موارد دیگه هم هست دیگه، حالا بستگی به نوع کسب و کار داره.
خب دارایی‌های جاریمون تموم شد، میریم سراغ دارایی‌های غیر جاری. دارایی غیر جاری خیلی کمتره. دارایی غیر جاری یکی داره دارایی‌های ثابت مشهود. همه اموال و دارایی‌های شرکتی که فیزیکی باشن، ملموس باشن، مثل ساختمان، مثل زمین، مثل ماشینالات، وسایط نقلیه، ملزومات و موارد دیگه، همش جزو دارایی‌های ثابتن. کلا تو استاندارد دارایی ثابت 2 تا قانون داریم. دارایی در 2 صورت میتونه دارایی باشه: عمر دارایی بالای 1 سال داشته باشه، در راستای فعالیت عملیاتی استفاده بشه. همین. میتونیم دارایی شناساییش کنیم، بیاریمش تو بخش دارایی ها و هر سال بر اساس جداول استهلاک مستهلکش کنیم، هزینه‌ش هم شناسایی کنیم، هزینه استهلاکشو. بخش بعدی میشه استهلاک انباشته. همون هزینه‌های استهلاکی که شناسایی میکنیم یه بخشیش به هزینه بسته میشه، یه بخشش میاد تو استهلاک انباشته. یه دوره پیشرفته داریم با عنوان دوره حسابداری دارایی ثابت. کامل میایم فرآیند دارایی ثابت رو از ورودش، اتفاقایی که ممکنه بیفته، محاسباتی که ممکنه انجام بشه در حسابداری با هم دیگه بررسی میکنیم. جزو آموزش‌های پیشرفته حساب تو یوب هستش. و دارایی ثابت نامشهود. خب شرکت ها ممکنه علاوه بر دارایی های مشهودشون، زمین و ساختمان و ماشینالات، یه سری دارایی های نامشهود هم داشته باشن. یه دامنه اینترنتی رندی داشته باشن، با ارزشی داشته باشن، شماره تلفن‌های رندی داشته باشن، سرقفلی و برند و حق اختراع و حق امتیازهای مختلفی داشته باشن که اینا هم ارزش ریالی دارن ولی به صورت ملموس قابل دیدن نیستن. مثلا بخوام براتون مثال بزنم، حساب تو یوب یه دامنه داره تو اینترنت به اسم حسابتویوب.com. حسابتویوب.com حالا دامنه ایه که خیلی تازه کارش رو شروع کرده، فعلا هنوز خیلی شاید شناخته شده نباشه. البته ممکنه زمانی که شما این ویدیو رو میبینید شناخته شده، یعنی باز وضعیتش از الانی که هستش بهتر باشه، چون تو ماهای اولشه که من دارم ویدیو رو ضبط میکنم. ولی بخوام این مثال رو براتون بزنم، بعد چند سال که این دامنه رشد کرد، توسعه پیدا کرد، شناخته شده شد تو حوزه در واقع حسابداری و حسابدارها این دامنه رو شناختن، کارآموزان این دوره رو شناختن، دامنه رو شناختن، این دامنه یه ارزش ذاتی پیدا میکنه و این ارزش ذاتیه میتونه قابل ثبت بشه، یه ارزش گذاری بشه توسط سازمان هایی که معتبر هستن و در نهایت در سیستم مالی شناسایی و ثبت بشه. دیگه تو بحث دارایی ها، سپرده ها و مطالبات بلند مدت رو داریم. سرمایه گذاری هایی که بلند مدت انجام دادیم نزد بانک ها و حساب های دریافت، یعنی طلبایی که میدونیم موعد پرداختشون، یعنی موعد دریافتشون از طلبکارا بالای 1 ساله، میایم تو حسابای دریافتنی بلند مدت شناساییشون میکنیم. سایر دارایی ها دوباره اومده یه بخشایی آورده، مثل حساب بانکی مسدود شده، اموال مسدود شده، دارایی بلا استفاده. مثلا یه شکایتی شده، یه اختلافی بوده، دادگاه کلا رأی داده و حساب بانکی شرکت رو بسته. اموال مسدود شدن به هر دلیلی اموال شرکت مسدود شدن. دارایی بلا استفاده منظور دارایی که قابل استفاده نباشه نیست. دارایی که مثلا یه کامپیوتر یه شرکت داره، اینو تو چند تا قسمت گذاشتم براتون مثال زدم. یه کامپیوتری شرکت داره که این کامپیوتر سالمه، ولی خب این شرکت به هر دلیلی تصمیم میگیره از این دارایی استفاده نکنه. فعلا میتونه به عنوان دارایی بلا استفاده‌ای که سالم هست شناسایی کنه تا نرخ کمتری دارایی رو بتونه مستهلک بکنه. حالا ما تو حسابداری دارایی ثابت، تو دوره پیشرفته حسابداری دارایی ثابت، این بخش کامل من براتون توضیح دادم که فرآیندش به چه شکله، چه شرایطی لازمه، چه اتفاقاتی میفته اگه دارایی بلا استفاده بشه. قوانین خودش رو داره، تو دوره خودش کامل بهتون توضیح میدم. و حق امتیازها و ودایع هم باز همون حق امتیازهای غیر ملموسیه که به عنوان دارایی ثابت نامشهود شاید شناسایی نشن، شاید اصلا رقم خیلی آنچنانی نداشته باشن. دیگه اون مورد تو سایر یه دونه ساخته هر چیزی که خیلی ارزشمند نبود و ملموس هم نبود بیاریم تو این بخش شناسایی کنیم. بچه‌ها ببینید منطق کدینگ حسابداری یکی تو بحث اهمیت و بزرگی حساب است. مثلا ببینید ما در کدینگ حسابداریمون اگه اینجا زمین و ساختمان و تأسیسات و اینا رو داریم، دلیل بر اینه که اینا رقمای بزرگی معمولا ثبت میشن و دارای اهمیت هستن. به همین دلیل ما میایم اینا رو حسابای جداگونه براشون میسازیم که در ثبت سندهای حسابداریمون جداگونه با معین جداگونه ثبتشون کنیم، در نهایت گزارشگیری جدایی داشته باشیم. ببینید منطقتون اگه منطق
اهمیت حساب ها و بزرگی حساب ها، گردش حساب ها باشه، می‌بینید که حساب هایی که واقعا با اهمیت هستن هر کدوم یه معین دارن. ولی ممکنه یه حسابی کم اهمیت باشه، شما مثلا اصلا کامپیوتر و تجهیزاتتون خیلی کم باشه، این حساب اصلا نسازید، ببرید تو حساب سایر، یه رقم خیلی کمیه یا اصلا نداریدش. لزومی نداره همچین معینی اصلا ایجاد بکنیم، روی اهمیت و اون هدف گزارشگیریتون بیاید معینا رو تنظیم بکنید. یه موقع هست مثلا بحث تاسیساتتون خیلی گسترده است و براتون خیلی اهمیت داره که مثلا 3 مدل تاسیسات دارین، تاسیسات گرمایشی و سرمایشی و مثلا مدل‌های مختلف، حالا من خیلی نمیشناسم اینا رو، ولی میتونین برای هر تاسیساتتون که رقم خیلی بزرگی داره معین جدا بسازید و بیاین جداگونه شناساییش کنید. هرچند که حالا اگه تسلط خیلی خوبی روی نرم افزارهای حسابداری داشته باشین، راهکارهای دیگه‌ای هم ما داریم. مثلا سیستم دارایی ثابت سپیدا رو که استفاده بکنین، خودش میاد براتون کلی آپشن اضافه میکنه، گزارشگیری‌های خیلی جالبی بهتون میده. درسته هدف کدینگ گزارشگیریه، ولی الان دیگه نرم افزارهای حسابداری خیلی پیشرفت کردن، ماژول‌های مختلف دارن، امکانات مختلف دارن و یه بخشایی از ضعف‌های کدینگ حسابداری یا نقص‌های کدینگ حسابداری رو براتون پوشش میدن، گزارشاتو اصلا یه مدل دیگه باز براتون خروجی میدن. کلا شما یادتون باشه به عنوان حسابدار اگه قرار شد جایی مشغول به کار بشین، مهارت اولتون میشه مهارت حسابداری، همین چیزی که الان دارید آموزش میبینید. ولی هر شرکتی بس ماهیتش نرم افزار حسابداری خودش هم داره، یعنی شما علاوه بر این که دانش حسابداری باید داشته باشین، دانش نرم افزاری هم دانش جداییه. من الان دارم به شما حسابداری رو آموزش میدم، ولی شما وقتی رفتین جایی مشغول شدین یه حسابدار صرف ساده باشین دیگه الان به درد نمیخوره. الان باید کار با نرم افزارهای مختلف هم بلد باشید، که مثلا من خودم توی یه مجموعه دیگه‌ای به اسم حساب سنتر که چند سالی فعال هستم، دوره‌های آموزش سپیدارم دارم و نرم افزار سپیدارم به دانشجوها چند سالیه که درس دادم، آموزش ویدیویی رایگان دارم، پیشرفته دارم، مثل حساب تویوب. کافیه تو گوگل فارسی بنویسید حساب سنتر، براتون سایتشو بالا میاره، برین تو بخش دوره‌های مقدماتی و پیشرفته، اونجا میتونید دوره‌های سپیدار، دوره نرم افزار دشت رو نگاه کنین. هرچند که در خود حساب تویوب هم باز دوره‌های دیگه‌ای هم براتون آماده خواهم کرد. اینم بازی میان برنامه‌ای بود، همینطوری به ذهنم اومد گفتم بهتون بگم، خب قطعا به دردتون بخوره شما که دارین این ویدیوها رو می‌بینید. علاوه بر اینکه دنبال یادگیری کدینگ و حسابداری هستین، قطعا دنبال مهارت‌های دیگه هم هستین. جا داره بعضی وقتا اگه من یکم حاشیه میرم، این حاشیه‌ها احساس می‌کنم که به دردتون می‌خوره. خب دارایی‌های غیر جاری تموم شد، میریم سراغ بدهی‌های جاری. بدهی‌هایی که مورد پرداخت ما زیر یه ساله. حساب و اسناد پرداختنی تجاری میشه بدهی‌هایی که زیر یه سال باید پرداخت بشن. اگه بازش بکنم، باز اینجا بدهی‌هایی که باید زیر یه سال پرداخت بشن یه معین داره. چکایی که زیر یه سال باید پرداخت بشن و ریالی هستن. اسنادی که نشون دهنده بدهی ما به صورت ارز غیر از ریال هستن و زیر یه سال باید پرداخت بشن. کالای امانی دیگران نزد ما که اومده تو انبار ما نشسته به عنوان کالا، ولی در حساب امانی داره ذخیره میشه که یه جور بدهیه برای ما. این کالا امانی حالا با هر هدفی، با هر درخواستی، یا ما درخواست دادیم یا اون شرکت درخواست داده، فرستادهش برای ما، ولی بعدا میخواد ازمون پس بگیره و به عنوان امانت نزد ما نگهداری میشه. اگه یه وقت اتفاقی براش بیفته بعد خسارتشو بدیم. پس به عنوان بدهی میایم شناساییش میکنیم که اگه دادیم بهش بدهی رو صاف کنیم، اگر هم اتفاقی افتاد پولشو بهش بدیم. خب سایر حسابهای پرداختنی بدهی‌هایی که در راستای فعالیت عملیاتی نیستن، مثل حقوق دستمزد پرداختنی، مثل ایدی، مثل کارانه و پاداش، تسویه حقوق، رند حقوق، همه چیزایی که مربوط به حسابداری حقوق دستمزد هستن اینجا میتونیم به عنوان سایر حساب‌ها بیاریم. شاید بگید خب حساب‌های پرداختنی که حساب‌های مثلا حقوق دستمزد تو فعالیت عملیاتی هن. بچه‌ها درسته که یه جورایی میتونیم اینا رو هزینه‌های عملیاتی بیاریم، ولی بدهی‌ها دو بخش شدن دیگه. ببین یه بخشی ما داریم بدهی شناسایی میشه، یه بخشی داریم هزینه شناسایی میشه. مثلا حقوق دستمزد کارکنان یا پرسنل جزو هزینه‌های عملیاتی هست، ولی از نظر شناسایی بدهی وقتی بخواد به کارمند پرداخت بشه جزو اون تجاری‌ها نیست. تجاری‌ها یعنی مشتریایی که بدهکارن، غیر تجاری‌ها افرادی به غیر از مشتری که اینجا بدهیاشون داره نشون داده میشه. حالا اینجا ما
پرسنل رو داریم، حق و زحمه هایی که بابت مشاوره ها از شرکت ها میگیریم رو داریم، بحث اجاره پرداختی به مجرمون رو داریم. همه اینا عملیاتی هم، ولی خب در راستای فعالیت عملیاتی هستن ولی تجاری و اصلی نیستن. میدونی یه تفکیکی اومده بین اون دریافتنی های مشتری با بقیه پرداختنی ها گذاشته. و موارد دیگه اسمشو دونه دونه نمیخونم، خیلی زیاده، ولی بخونید همش مشخصه دیگه. بدهی هایی که ما باید به افراد و اشخاص و سازمان های مختلف پرداخت کنیم. بخش بعدی میشه پیش دریافتا، ارقامی که ما دریافت کردیم ولی در ازاش کالا یا خدمات ارائه ندادیم. میشه پیش دریافتای ما که یه جور بدهی حساب میشن برای ما به اون شخصی که به ما این پولو داده، تا زمانی که یا کالا رو بهش بدیم یا پولش رو بهش پس بدیم. زمانی که کالای خودمون رو به اون شخصی که به ما پیش دریافت داده بدیم، بعدا میریم حساب پیش دریافت رو میبندیم به اون بدهی که بر اون شخص ایجاد میشه و این دو تا حساب با هم دیگه توتر میکنیم، یا اینکه حالا ما به تفاوتش رو دوباره دریافت میکنیم. سایر پیش دریافت هم باز میشه مواردی که غیر از فروش محصول بوده و ما جلو یه پولی رو گرفتیم و هنوز تعهدات خودمون رو بهش عمل نکردیم. حالا یا به تعهداتمون عمل میکنیم و این حساب رو صفرش میکنیم، یا اینکه پول رو به اون شخص برمیگردونیم. بحث ذخیره مالیات. ما آخر سال با توجه به نوع فعالیت و شخصیت حقیقی یا حقوقی بودن و نرخ مالیاتی که باید پرداخت بکنیم در ازای درآمدی که در سال کسب کردیم، در ازای سودی که در سال کسب کردیم، خب معمولا پایان دوره این رسیدگی ها قطعی نمیشه، انجام نمیشه و برای اینکه خودمون یه برآوردی داشته باشیم، بتونیم یه سود و زیانی با حداقل خطا برای خودمون محاسبه بکنیم، میایم یه مالیات برای خودمون ذخیره میگیریم، یه نرخی که معمولا نزدیک به نرخیه که دارایی در نهایت برای ما قطعیش میکنه و قبولش میکنه، حالا به شرایطی که با توجه به شرایطی که برای ما به وجود میاد. اینو تو حساب ذخیره میبریم و اونجا نگهداری میکنیم تا زمانی که این مالیات قطعی بشه. بعد حساب سایر ذخایر داریم. اینجا ذخیره مرخصی، تو حسابداری حقوق دستمزد، خب با توجه به قانون کار اشخاصی که پیش ما کار میکنن در ماه در ازای 30 روز کاری 2 روز و 3 ساعت و 40 دقیقه مرخصی دارن. این مرخصی اگه استفاده نشه از ماهی به ماه بعد دوباره ذخیره میشه، با آخر سال که برسه میتونه یه بخشیش بازخرید بشه، یه بخشیش ذخیره بشه، میتونه همش بازخرید بشه، میتونه ولی نمیتونه همش ذخیره بشه. اون بخشی که ذخیره میشه خب تو حساب ذخیره مرخصی استفاده نشده کارکنان در این بخش شناسایی میشه و سایر هزینه ها هم اینجا میتونیم ذخیره‌اش رو بگیریم و اینم یه جور حساب احتیاطیه بابت یه سری هزینه هایی که ما پیش بینی نکردیم، میایم ذخیره‌اش رو میگیریم که در نهایت تو سود و زیانمون اثر بذاره و مالیاتمون رو کم بکنه. در نهایت اگه اتفاق افتاد میایم این ذخیره سایر هزینه ها رو صفرش میکنیم که من تو دوره‌های پیشرفته تو پایان سال حتما بحث ذخایر رو بهتون کامل آموزش میدم. بدهی‌های غیر جاری، بدهی‌هایی که ما باید بیشتر از موعد 1 ساله پرداختشون کنیم. حساب‌ها و اسناد پرداختنی بلند مدت میشه تعهداتی که ما داریم به اشخاص مختلف و بعد بالای 1 سال پرداخت بشن، چکایی که دادیم با سررسید بالای 1 سال، اسنادی که نشون دهنده بدهی خارج از ریال ما هستن ولی بالای 1 سال بعد پرداخت بشن، تسهیلات بانکی که داریم مثل وامای بانکی که بالای 1 سالن و پرداختی‌های بلند مدت به سایر اشخاص، بدهی‌هایی که به سایر اشخاص داریم ممکنه از یه شخصی طلبی بدهی داشته باشیم و بعد اونو بالای 1 سال بهش برگردونیم. تسهیلات پرداختی‌های بلند مدت، ممکنه یه کالایی، یه ماشینالاتی، یه چیزی رو به صورت اقساطی و بالای 1 سال خریداری کرده باشیم، اینجا شناسایی می‌کنیم بدهیمونو. و تسهیلات پرداختنی سلف که مخصوص واحدهای تولیدیه. بانک‌ها معمولاً به واحدهای تولیدی که حالا شهرت خوبی دارن، سابقه خوبی دارن و برای تولید محصولاتشون گردش مالی کافی ندارن یا به یه بحرانی خوردن در اون لحظه گردش مالی ندارن، این کسب و کارهای تولیدی میتونن مراجعه کنن به بانک‌ها و تسهیلات سلف دریافت بکنن. تسهیلات سلف فقط به محصولات تولیدی تولید نشده تعلق میگیره. اگه ما محصولاتمون تولید بشه، تو انبارمون دپو شده باشه، تسهیلات سلف نمیگیره. فقط بابت کمک به کسب و کارهاییه که دچار بحران مالی شدن و اون لحظه نمیتونن
با گردش مالی کمی که دارن، با قدرت مالی کمی که دارن، نمیتونن کالای خودشون رو تولید بکنن، به فعالیت خودشون ادامه بدن. حالا در مورد این تسهیلات پرداختی سلف تو گوگل بخونید، خیلی اطلاعات کاملتری هم وجود داره. ذخیره مزایای پایان خدمت کارکنان مربوط میشه به تو حسابداری حقوق دستمزد. با توجه به قانون کار، ما کارکنانمون در ازای کارکرد سالانه‌شون یک پای حقوق میگیرن به ازای 365 روز کاری. اگه اومده باشن مثلا 200 روز کار کنن، به ازای اون 200 روز میگیرن، به اندازه یک پای حقوق میگیرن. حالا این میتونه آخر سال بهشون پرداخت بشه، میتونه ذخیره بشه و سال به سال این ذخیره زیاد بشه. موعد تسویهشون که رسید و خواستن از شرکت برن بازنشسته بشن، اون موقع بهشون پرداخت بشه و تا زمانی که بهشون پرداخت بشه اگه باز خریدش نمی‌کنیم آخر سال تو حساب ذخیره میایم نگهداریش می‌کنیم. توی حساب دوره پیشرفته حقوق دستمزد حتما این بحثا کامل بهش پرداخته خواهد شد. خب گروه حساب بدهی‌های غیر جاری تموم شد. میریم سراغ حقوق مالکانه. پیشنهاد میکنم که یه 10 دقیقه‌ای به خودتون استراحت بدین. من خودم میرم وسط ثبت یه استراحتی انجام بدم. بعد 10 دقیقه دوباره بیاین ادامه ویدیو رو ببینین که بازدهی ذهنتون اون بازدهی کافی رو داشته باشه و از بقیه مطالب هم بتونید به خوبی استفاده کنید. خب بچه‌ها من برگشتم. بریم سراغ گروه حساب حقوق مالکانه. حقوق مالکانه یا حقوق صاحبان سرمایه اگه باز بکنم، حساب‌های کل زیر مجموعه سرمایه، اندوخته‌های قانونی، سایر اندوخته‌ها، سود و زیان انباشته، سود و زیان جاری و تقسیم سود هستش. حساب سرمایه در واقع یعنی حساب کل سرمایه. اگه زیر مجموعه‌اش رو باز کنیم یه حساب معین زیر مجموعه خودش رو داره که بازم اسمش سرمایه هستش. در حساب معین سرمایه ما میایم به تفکیک هر سهامدار میزان سرمایه اون سهامدار رو مشخص میکنیم و در تفصیلی این سرمایه رو به تفکیک مشخص میکنیم، یعنی یه لایه ریزتر میشه، در تفصیلی این کار رو انجام میدیم. طبق استانداردهای حسابداری ما باید مقداری از یک میزانی از سود عایدی شرکتمون رو تا جایی که به یه مرحله‌ای برسه که دیگه نیازی به داشتن اندوخته نیست، باید به عنوان اندوخته قانونی ذخیره کنیم. این در واقع اون حساب و اندوخته ها اینجا ذخیره میشه، اندوخته قانونی که باید انجام بشه. ممکنه شرکت ها به جز اندوخته قانونی اندوخته های دیگه مثل اندوخته توسعه، اندوخته احتیاطی و دیگر اندوخته ها هم داشته باشن که میتونن اینجا بیان حساب معینش رو بسازن و اینجا ذخیره‌اش کنن. بهتره که حسابش رو بسازید، یعنی از صرفاً سایر اندوخته ها استفاده نکنید، به ازای هر اندوخته که دارید حساب معین جداگونه داشته باشین تا گزارشگیری‌های مجزایی بتونین بگیرید. بخش بعدی میشه سود و زیان انباشته و سود و زیان جاری. خب یک کسب و کار به آخر دوره مالی که میرسه، زمانی که میخواد سود و زیانش رو محاسبه بکنه، میرسه به این دوتا گزینه. یعنی میرسه به جایی که درآمداشو شناسایی میکنه، هزینه‌هاشو شناسایی میکنه، شرکت‌های تولیدی بهای تمام شده دارن اونو میشناسه و در نهایت به یه عددی میرسه که این عدد یا سوده، حالا از نظر حسابداری بستانکاره، یا زیانه و از نظر حسابداری بدهکاره. این به عنوان سود و زیان جاری میاد تو سیستم شناسایی میکنه. در نهایت یه سری اصلاحات و تعدیلات و این مسائل روش اتفاق میفته و میره تو حساب سود و زیان انباشته بسته میشه و اونجا نگهداری میشه. یه حساب کلم داریم به اسم تقسیم سود که تقسیم سود زمانیه که بخواد این سود انباشته تقسیم بشه بین سهامدارا. از این حساب واسطه تقسیم سود میایم استفاده میکنیم که اینا رو کلا توی چرخه حسابداری در دوره‌های پیشرفته، دوره خدماتی، تولیدی، بازرگانی، پیمانکاری، بازرگانی خارجی با هم دیگه مفصل در موردشون صحبت خواهیم کرد. اینم گروه حساب حقوق مالکانه یا حقوق صاحبان سهام. خب بریم سراغ گروه حساب بعدی، گروه فروش و درآمد. بازش که بکنیم دو تا حساب کل داره. حساب کل اولی رویدادهای مربوط به فروش رو نگه می‌داره، مثل فروش‌های داخلی و خارجی. حالا اگه صادرات داشته باشه فروش خارجی، اگه صرفاً در بحث فروش داخل کشور فعالیت کنه از حساب فروش داخلی استفاده میکنه. حسابای برگشت فروش میتونه داشته باشه و حسابای تخفیفات و برگشت فروش اثر کاهنده رو فروش دارن. خود فروش هم که اثر افزایشی داره و به این شکل محاسبه میشه. زمانی که بخوایم رویدادهای فروشمون رو شناسایی کنیم از این حساب معینا استفاده میکنیم. در نهایت این حساب معین‌ها میرن تو صورت‌های مالیمون درج میشن. خب
بریم. البته حساب‌های کلشون معمولا درج میشن حساب معینا رو ما خیلی کاری نداریم تو صورت‌های مالی. حساب معین بیشتر برای گزارشگیری در یه سطح ریزتر و دقیق‌تر از حساب هاست. حساب‌های تفصیلی هم همینطور. بعد سایر درآمد و هزینه‌های عملیاتی رو داریم که اینجا اومده سود و زیان فروش ضایعات آورده. اگه ضایعاتی تو انبارمون باشه بفروشیمش، یه سودی کسب بکنیم. کسر اضافات انبار، هزینه هایی که بابت کسری انبار، مفقودی کالا، گم شدن کالا اتفاق میفته، یا اضافات میاریم و یه کالایی رو میبینیم که تو انبارمون اضافه داریم، میتونیم به عنوان درآمد شناساییش کنیم. بعد دیگه ضایعات غیر عادی تولیدی، اینا چیزایی هستن که خب تو هر کسب و کار تولیدی ممکنه اتفاق بیفته دیگه. ممکنه زمانی که داره یه کالایی تولید میکنه ضایعات تولید هم داشته باشه که اینجا بیادش. بحث بهای تمام شده یه کالای فروش رفته رو داریم. مثل حسابداری بازرگانی، تولیدی‌ها هم خب فروش کالا دارن. علاوه بر بهای تمام شده کالای تولید شده، بهای تمام شده کالای فروش رفته هم دارن بچه‌ها. یعنی دوتا بحث مجزا رو دارن، هم قیمت گذاری باید بشه کالاهای تولیدیشون، هم کالاهای فروش رفتهشون باید قیمت گذاری بشه. دوتا مرحله دارن تولیدیا. اول تولید شده هاشون رو قیمت گذاری میکنن، بعد فروش رفته هاشون هم باز دوباره باید قیمت گذاری بشه که تو این حساب منظور میشه. و کلا شرکت های تولیدی از روش نگهداری دائمی میتونن استفاده بکنن. روش ادواری برای شرکت های تولیدی قابل استفاده نیستش. خب بریم سراغ هزینه ها. هر کسب و کاری بسته به فعالیتی که داره در راستای اون کاری که داره انجام میده، طبیعتا اگه بخواد به اون پیشبرد اهداف خودش برسه باید هزینه هایی هم متحمل بشه. شرکت های تولیدی خب یکی از شرکت هایی هستن که بحث پرسنل رو دارن، هم پرسنل واحد های اداریشون رو دارن، هم پرسنل واحد تولیدشون رو دارن. هزینه های حقوق دستمزدشون معمولا اینجا شناسایی میشه. هزینه های کارکنان میشه همون هزینه های نگهداری که حالا میتونه بابت مأموریت کارکنان باشه، پذیرایی، نظافت، هزینه آموزش، سرویس، بیمه و مواردی که به خود کارکنان پرداخت نمیشه ولی مرتبط با همون کارکنانه. سایر هزینه های عملیاتی، باز اینجا کلی ما هزینه داریم برای هر شرکت. هزینه تعمیرات، هزینه سوخت و آب و برق و گاز و تلفن و اسنپ و اینترنت و پشتیبانی‌های نرم افزارهای مختلفی که استفاده میکنن و کلی باز انواع هزینه خواهیم داشت که میتونیم به ازای هر کدومشون یه معین هزینه ایجاد کنیم و هزینه هامون هم ثبت بکنیم. اگه دارایی داشته باشیم قطعا خب شرکت‌های تولیدی بسته به نوع فعالیتشون ماشینالات دارن، زمین دارن، ساختمون دارن، سوله دارن، کارگاه دارن و کلی اموال دارن که این اموال عمر داره از نظر حسابداری و اون جداول دارایی ثابتی که منتشر شده و باید سالانه و ماهانه براشون استهلاک محاسبه کنن، یا سالانه یا ماهانه. و این استهلاک خب باید بیاد تو هزینه هاشون بشینه و اینجا ما یه جایی براش داریم که هزینه های استهلاک دارایی ثابتمون رو شناسایی کنیم. هزینه های بازاریابی و توزیع و فروش داریم که مرتبط با واحد فروشمونه و طبیعتا شرکت های تولیدی اگه بخوان کالاشون بفروشن هزینه های فروش دارن، مثل تبلیغات، مثل بحث حالا شرکت در مناقصه شاید خیلی عنوان درستی برای شرکت های تولیدی نباشه ولی ممکنه باز این هزینه هم شرکت های تولیدی داشته باشن. یعنی یه مناقصه‌ای در راستای خرید یه سری محصولات ممکنه شکل بگیره، شرکت تولیدی شرکت بکنه و هزینه شرکت در مناقصه پرداخت کنه، هزینه بازاریابی و پورسان به همکار در فروش‌ها و بازاریاباش پرداخت بکنه، هزینه انبارداری داشته باشه، هزینه‌ات توزیع و فروش داشته باشه، هزینه مثلا اگه سایت باشه سایت اینترنتی و فضای مجازی و تبلیغات مجازی و اینستاگرام و این مسائل داشته باشه. حالا دیگه بستگی داره چه مدلی فعالیت می‌کنه. اینجا مثلا هزینه نمایشگاه داره، حق عضویت‌های مختلفی که داره در جاهای مختلف و کلی هزینه اینجا میتونیم حساب براش ایجاد کنیم. فقط بعد این هزینه مرتبط با کانال فروشمون باشه، در اون صورت میتونیم تو این طبقه و تو این بخش بشناسیمش و تعریفش کنیم. هزینه های اداری تشکیلاتی، خب هزینه های اینجا هدایا رو داریم، کمک های بلاعوض رو داریم، هزینه های شهرداری رو داریم، هزینه های اداری تشکیلاتی داریم، حق الزحمه و حق الوکاله داریم، چیزایی که مربوط به اداری و این مسائل میشه. مثلا یه دعاوی حقوقی داریم، یه وکیل گرفتیم باید حق الوکاله‌شو بدیم، میخوایم یه مجوزی بگیریم، هزینه‌های ثبتی و حقوقی داریم،
هزینه هتل مهمانان خارجی، اینو نمیدونم چرا اینجا آورده، میتونیم حالا تو سایر بیاریمش، اینجا هم آره دیگه اینجا هم میتونیم بیاریمش، جزو هزینه‌های اداری تشکیلاتیه. و باز اینجا هزینه ها یه مسئله داره، اینه که خب بسته به اون شرکت میتونه تغییر بکنه و شما هزینه های خودتون هم میتونید تعریف بکنید، به شرط اینکه این طبقه ها رو رعایت کنید. این طبقه هایی که تو حساب کل هست معمولا اکثر کدینگ ها همین شکلی هستن، شما هم همین شکلی کلاتون رو بسازین، معیناتون رو حالا بسته به نیازتون مورد چینش قرار بدین، سعی کنید عنواناش هم عنوانای واضح و شفافی بذارید و ببینید مثلا قبل هر حساب هزینه رو آورده، فقط ننوشته شرکت در مناقصه. بعضی جا هم که مثلا نوشته جریمه تعزیرات، باز اینجا هم میشد اولش هزینه آورد که این تفکیک بشه. زمانی که داره در زمان سند زدن استفاده میشه، درسته که با 6 شروع شده و 6امون همه هزینه هستن، ولی بهتر بود که اسمش هم هزینه می آورد تا بهتر بتونیم از نظر چشمی و دیداری شناساییش کنیم. خطای چشمی، خطای انسانی کمتر میشه. و دیگه چی داریم؟ بحث هزینه عملیاتی رو میبندیم. سایر هزینه‌ها و درآمدهای غیر عملیاتی، هزینه‌ها و درآمدهایی که در راستای فعالیت عملیاتی شرکت نیستن، مثل هزینه کارمزد وام، بهره وام، جریمه‌های دیرکرد وام، کارمزد صدور ضمانتنامه، خرید سفته، سایر هزینه‌های مالی و اینا هم میتونیم در قالب هزینه‌های مالی بیاریمشون. هزینه‌ای که در راستای فعالیت عملیاتی نیستن ولی هزینه محسوب میشن هرچند که در راستا نیستن. سایر هزینه‌های مالی، باز اینجا یه سری موارد رو داریم. دارایی رو خریدیم، بعد این دارایی موقع فروش سود کردیم یا زیان کردیم، ارز دیگه‌ای به غیر از ریال خریدیم، نگهداری کردیم، موقع فروش سود و زیان داشتیم، تاثیرش رو باید بزنیم. تخفیفات نقدی خرید و فروش، اونایی که زمان خرید مثلا یه کالایی اومدیم بخریم، یه تخفیفی گرفتیم، جزء درآمدامون میشه و اگه موقع فروش مشتری گرفت جزء هزینه هامون میشه اون تخفیف رو. اینا هم باید ثبت بکنیم. حسابای انتظامی هم که همونطور که گفتم اسناد تضمینی و حسابهای واسط ما هستن. اسناد تضمینی میتونه بابت خیلی موارد باشه که بهتون توضیح دادم، فکر کنم اول همین جلسه هم مجدد بهتون توضیح دادم، دیگه توضیح نمیدم. حسابهای انتظامی به نفع شرکت یعنی اسنادی که ما به نفع خودمون دریافت کردیم از شخصی، اینجا می نویسیم به عهده شرکت، یعنی ما این ضمانتنامه و این اسناد تضمینی رو دادیم بابت اینکه حالا بابت یه کاری متعهد هستیم و اگه اون کار رو انجام ندیم ممکنه اون اسناد تضمینی به ضرر ما استفاده بشه. دیگه اینجا یه حساب کنترلی داریم، تراز افتتاحیه. این مربوط به ساختار نرم افزار سپیدار در زمان صدور سند افتتاحیه اتوماتیک. از این حساب تراز افتتاحیه به عنوان یه حساب واسط استفاده می‌کنیم، بعدن این حساب واسطه رو می‌بندیم به حساب سرمایه. صرفاً یه حساب واسطه. حسابای واسط معمولاً تو نرم افزارهایی که یه ذره ساختارشون به نظر من نقص داره استفاده میشن، مثلا واسطه تراز افتتاحیه، واسطه خزانه داری، واسطه انتقال بین انبار. اینا حسابایی هستن که از نظر ریالی ارزش خاصی ندارن. صرفا مثلا ما اگه بخوایم یه پرداختی رو تو نرم افزار انجام بدیم، چون نرم افزار قابلیت پرداخت همزمان به چند نفر رو از طریق یه رسید نداره، بعد از طریق حساب واسط انجام بدیم، یا زمان انتقال کالا از یه انبار به یه انبار دیگه بعد از حساب واسط انجام بدیم. اونا هم ارزش ریالی ندارن، لزومی نداره توی صورت‌های مالی درج بشن، برای همین میایم تو طبقه حسابای انتظامی یه حساب واسط یا حسابای کنترلی بر خودمون میسازیم و اینجا گردششون رو میدیم. حالا من در بحث‌های یعنی فصل‌های عملیاتی تر حتما مثال این حسابای واسط رو براتون خواهم زد که به چه شکل هستش. خب موضوع کدینگ حسابداری شرکت‌های تولیدیمون تموم شد. امیدوارم که تونسته باشم به خوبی موارد رو براتون توضیح بدم. ببخشید اگه بعضی جاها سریعتر رد شدم، دیدم که واقعا تایم ویدیو داره طولانی میشه. از طرفی هم اگه بخوام وارد هر چیزی بشم و هر چیزی رو خیلی زیاد توضیح بدم بعداً براتون گیج کننده میشه. بهتره که یه توضیح اجمالی و خیلی کلی تری از هر حساب داشته باشین. حالا بعداً که رسیدیم به رویدادهای مالی، شما اونجا توضیحات کامل تری رو هم حتما بهتون ارائه میدم که بتونید درک بهتری از حساب‌ها داشته باشین. خب برگردیم به اسلاید پاورپوینتمون. بچه‌ها این جلسه تموم شد. اگر از این ویدیو و ویدیوهای دیگه حساب تیوب خوشتون اومد و دوست داشتید که ویدیوهای بیشتری از ما ببینید، لطفاً ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید
اینستاگرام و گروه تلگرام هم داریم، وبسایت هم داریم. میتونید داخل وبسایت و کانال یوتیوب ویدیوها رو کامل تماشا کنین. اینستاگرام و تلگراممون هم جنبه اطلاع رسانی داره. اگه ویدیو جدید اومد اینجا تو اینستاگرام یا تلگرام اطلاع میدیم، ولی اولین جایی که منتشر میشه داخل کانال یوتیوب و وبسایت هستش و کاملش هم فقط تو این دوتا تماشا می‌کنیم. بهتره که یوتیوب رو سابسکرایب داشته باشین تا خیلی راحت به ویدیوها دسترسی داشته باشین. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.